سلام دوستان، خوش اومدید به یک قسمت دیگه از سفرهای ما. همونطور که در ویدیوی قبلی قول داده بودیم، امروز راهی آبشارهای جواهرده شدیم. سلام به همه، خیلی خوشحالم که امروز قرار یکی از زیباترین مسیرهای اطراف رامسر رو با هم ببینیم. راستش خوشحالم که امروز کنارمی، چون اگر تنها بودم شاید دوباره مسیرها رو اشتباه میرفتم. شاید، من مطمئنم حداقل 2-3 بار اشتباه میرفتم. آره، مخصوصا اگر بخوای مثل دیروز دوباره مسیر رو اشتباه بری. ولی واقعا این مسیر فوق‌العاده است. هر بار از این جاده رد میشم باز هم برام تازگی داره. اون غرفه ها هم خیلی معروفن. خیلی از مسافرها برای خرید میوه های جنگلی و عسل محلی توقف میکنن. فقط امیدوارم اگر جلوی هر مغازه ایستادیم امشب به آبشار برسیم. باب دوستان، الان رسیدیم به اولین آبشار مسیر. اینجا نسبتاً خلوت‌تره و صدای آب واقعاً آرامش خاصی داره. چند دقیقه اینجا توقف می‌کنیم و از طبیعت زیبای منطقه فیلم می‌گیریم. اون طرف هم یک رستوران سنتی قشنگ با چراغ‌های رنگی هست که مردم برای چای و استراحت توقف می‌کنن. فضای اینجا مخصوصاً عصرها خیلی قشنگ میشه. هوای خنک، صدای آب و نور چراغ‌ها واقعاً حس خوبی میده. ولی آبشار اصلی هنوز مونده. هرچی جلوتر بریم منظره ها قشنگتر میشه. خب دوستان، دوباره به راهمون ادامه دادیم. جاده جنگلی واقعاً فوق‌العاده است. صبر کن، فکر کنم از دور آبشار اصلی دیده میشه. واقعاً چقدر با شکوهه. آره، دقیقاً همونه. بالاخره رسیدیم. اینجا یکی از معروف‌ترین جاهای جواهرده است و بیشتر مسافرها برای دیدن همین آبشار میان. ببین چقدر مردم مشغول عکس گرفتن و فیلم گرفتن هستن. خب دوستان، بالاخره رسیدیم به آبشار اصلی جواهرده. وای، صدای آبو گوش کن، واقعاً ارزش این همه راه اومدن رو داشت. آره، ولی راستش من هنوز دارم به اون آش محلی فکر میکنم.
a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
دقیقاً. تازه کنار آبشارم چه خبر بود. یه عده داشتن شادی میکردن و میرقصیدن. همه خوشحال بودن. من یه لحظه فکر کردم تو هم میخوای بری وسط جمع. دقیقاً. حالا هم داریم کم کم برمیگردیم سمت رامسر. واقعاً روز خاطر انگیزی شد. منم خیلی خوشحال شدم که امروز همراهتون بودم. امیدوارم باز هم فرصت بشه کنار هم سفر کنیم. من هم همینطور. از دوست یوتیوبر خوبمون ممنونم که امروز کنارمون بود. امیدوارم باز هم همکاریای خوبی داشته باشیم. حتما. شمال هنوز کلی جای قشنگ داره که باید بریم ببینیم. و اگر بیننده های ما هم یوتیوبر هستن یا جاهای دیدنی شمال رو خوب میشناسن، خوشحال میشیم توی کامنت ها خودشون رو معرفی کنن. شاید دفعه بعد یکی از شما راهنمای سفر ما شد. پس فعلا از جواهرده و این آبشار زیبای رامسر خداحافظی میکنیم. خداحافظ، مراقب خودتون باشید و تا سفر بعدی.